خب دوستای عزیزم، رسیدیم به انتهای رج 19. پای کوتاه ها رو که زدیم بست میزنیم به بالای پایه های ادغام. درسته؟ بعد ببینید برای شروع رج 20 ما باید روی تمام این پایه کوتاه ها پایه بلند ببافیم، ولی پایه بلند از قسمت پشتی پایه کوتاه هامون، به اصطلاح نخ پشتیش. منظورم اینه که ببینید این اگه گندمی پایه کوتاه در نظر بگیرید، ما قبلا 2 تاشو میگرفتیم، ولی من این دفعه فقط میخوام اینو بگیرم، یعنی این نخ پشتیه. و به خاطر اینکه این نخ وقتی که مثلا ببینید الان من چون نخ مکروم از وقتی میگیرم شاید خیلی این فاصله نیفته و سوراخ نیفته. برای اینکه بتونیم تمیز ببافیم، نگاه کنید این میشه نخ پشتیش و این نخ افقی پشتشو. شما چون مسلماً به هر حال این ماندالا رو باید با مرسریزه ببافید، بهتره که این 2 تا نخ رو با هم بگیرید و پای بلندا رو ببافید. پس شروع میکنیم. من اول با یه بست میام روی این قسمت که بشه پای بلند اولم. پای بلند اول رو که من 3 زنجیره میزنم، 2 3. این پای بلند اول مال به اصطلاح پای کوتاه اولم. پای بلند دیگر رو من نخهای پشتی رو که میگیرم، ببینید این میشه نخ پشتی و این نخ افقی پای کوتاه. این 2 تا رو با هم میگیرم و پای بلند میبافم. یعنی پشت روی تمام پای کوتاه ها ما باید پای بلند ببافیم به این ترتیب. ببینید اینجوری خیلی تمیزتر در میاد و فاصله یا سوراخ بینشون نمیفته. شما بهتره همین کارو بکنید. پس نخ پشتی پای کوتاه و نخ افقی پایینش رو میگیریم و پای بلند میبافیم. این قسمت که 13 تا پای کوتاه بود، پس میشه 13 تا پای بلند. و بعد از این که 13 تا رو بافتیم، من چون الان میخوام تند ببافم که فیلم خیلی بذار زمانش تنظیم بشه، به همین صورت میبافم، چون میگم نخ من مکروم است و خیلی تفاوت زیادی نداره. ولی شما حتما با نخ افقی پشت پای کوتاه ببافید، کارتون خیلی تمیزتر در میاد. بعد از اینکه 13 تا پای بلند رو بافتیم، مستقیما میریم روی 13 دسته بعدی. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13. درسته. پس روی پای ادغامیمون بافتی انجام نمیدیم و مستقیما میریم روی پای کوتاه دسته بعدی. پس به همین ترتیب کل رج رو پای بلند از نخ پشتی پای کوتاه ببافید و برای اتصال رج برمیگردیم. اتصالمون هم چون ما اینجا 3 زنجیره زده بودیم برای پای بلند اولمون، پس روی 3مین زنجیره از بالا بست پایان رج 20 رو انجام میدیم. ببافید برمیگردیم. به انتهای رج 20 رسیدیم. وقتی که پای بلندا رو بافتم، بست میزنم به 3مین زنجیره از پای بلند اول. این بستی رو که اینجا یه زنجیره میزنم، این به عنوان پای کوتاه نیمه برای این رج به حساب میاد. ادامه‌اش رو میبافم تا متوجه بشید که منظورم چیه. پس ببینید این 3 زنجیره پای بلند اولم بود. از پای بلند دوم شروع میکنم، 2 تا پای بلند نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. 3 تا نخ میمونه که با هم ادغام میشه. بعد پای بلند بعدی رو روی قسمت گندمیش یه پای کوتاه میبافم. دوباره پای بلند. پس ببینید نگاه کنید، یه توضیح من بدم. پای بلند اولمون این بود که پای کوتاه نیمه بافتم روش. پای بلند دوم ادغامی، پای بلند سوم پای کوتاه بافتم. حالا پای بلند چهارم دوباره میشه ادغامی، یعنی 2 تا پای بلند نیمه میبافم
و با هم ادغامش میکنیم. پای بلند پنجم دوباره میشه پای کوتاه. پای بلند ششم دوباره پای بلند ادغامی روش بافته میشه. پای بلند هفتم پای کوتاه. پای بلند هشتم مجدداً پای بلند ادغامی. پای بلند نهم پای کوتاه. پای بلند دهم ادغامی. به همین ترتیب پشت سر هم که بریم اشتباهی پیش نمیاد. پای بلند 12 هم که میشه ادغامی. درسته؟ اینجا حالا رسیدیم به ببینید پای بلند 13 هم و پای بلند اول از دسته بعدی. اینجا الان ما نوبت پای کوتاهمون هست. درسته؟ ما میایم پای کوتاه ادغامی میبافیم روی این دوتا پایه. پس ببینید من قلابو به همین جا یعنی نخ نمیگیرم روش، وارد فضای گندمیش میکنم، یه نخ میگیرم، دوباره به همین صورت وقتی دو تا نخ رو قلابه میزنم بالای گندمی پای بلند دسته بعدی. 3 تا نخ رو قلاب میمونه و همه رو با هم یکی میکنم. به این ما میگیم پای کوتاه ادغامی، یعنی ما الان 2 تا پای کوتاه بافتیم و با هم ادغامش کردیم. درسته؟ یعنی این الان شد پای بلند اول از دسته جدید. حالا روی پای بلند بعدی مثل شروع کارمون از این سمت ادغامی میبافیم، 2 تا پای بلند نیمه میبافیم و ادغامشون میکنیم. سومین پای بلند دوباره پای کوتاه میشه. روی چهارمی دوباره پای بلند ادغامی میبافیم. روی پنجمی پای کوتاه. ببینید به همین ترتیب برید جلو کار تموم میشه. یه توضیح کوتاهی بدم. پس ببینید روی 2 تا آخرین پایه و اولین پایه از دسته بعدی ما پای کوتاه ادغامی بافتیم. تو فاصله بین این ورم باید پای کوتاه ادغامی ببافیم. توی فاصله بین 2 تا پای ادغامی ما 6 تا پای ادغامی داریم و این وسط هم که پای کوتاهاش بود. درسته؟ برای انتهای رج که ما میایم، ببینید اگه یادتون باشه ابتدای رج اون بست و زنجیره‌ای که زدم گفتم این پای کوتاه ادغامی محسوب میشه. پس من رو پای اول یه دونه بافتم، رو پای آخری هم باید، یعنی وقتی رسیدیم به انتهای رج اینم ادغام بکنم با این اولی. پس شما کل این مسیر رو به همین صورت ببافید، سعی کنید اشتباهی انجام نشه. تو فاصله بین، یعنی دقیقاً بالای این فضای ادغامی ما اون پای کوتاهای ادغامی رو ببافید و وقتی که رج 21 رو بافتید تا اینجا، من برای اتصال آخر رج راهنماییتون میکنم که به چه صورتی اتصال انجام بدیم که اشتباهی توی بافتمون صورت نگیره. ببافید برمیگردیم. خب عزیزان به پایان رج 21 رسیدیم. بعد از اینکه پای بلند ادغام رو بافتم، حالا اگه یادتون باشه ابتدای رج من گفته بودم این پای کوتاه نیمه هستش. من اینجا یه پای کوتاه نیمه باید ببافم و با اون یکی بکنم. پس قلابو بدون اینکه نخ دورش بگیرم وارد گندمی پای بلند آخری میکنم و باز هم وارد همون پای کوتاه اول رج میکنم. همین نخو از داخل 2 تا حلقه دیگه در میارم. این حالا شد پای کوتاه ادغامی. با یه بست میرم وارد گندمی پای ادغامی میشم. ما توی رج 22 فقط روی پایه های ادغامیمون باید به اصطلاح بافت انجام بدیم. قبل از اینکه فراموشم بشه باز میخوام شما ببینید تو هر دسته ببخشید تو هر دسته ما 6 تا پای ادغام داشتیم. 3 تا پای ادغام رو در نظر بگیرید، پای کوتاه بعدش رو مارک بکنید که ما برای بافت‌های بعدی، برای رج‌های بعدی روش باید بافت انجام بدیم. خب پس من با یه بست اومدم روی پای ادغامم، 2 تا زنجیره میزنم،
عذر میخوام، یه زنجیره میزنم. این میشه پای کوتاه نیمه برای ادغام با قبلی، یعنی مثل رج 20 ما یه پایه ادغام این وسط باید داشته باشیم. پس این میشه پایه کوتاه نیمه. به غیر از این 2 تا زنجیره میزنم، مستقیما میرم روی گندمی پایه ادغامم. دوباره 2 تا زنجیره مستقیما روی گندمی پایه ادغامم پایه کوتاه میزنم. 2 تا زنجیره مستقیما روی پایه ادغاممون پایه کوتاه میزنیم. 2 تا زنجیره روی پایه ادغام، 2 تا زنجیره میزنم. خب ببینید رسیدم به پایه ادغام آخری از این دسته و اولی از دسته بعدی. پس من حالا باید پایه کوتاه ادغام روشون ببافم. بعد از اینکه 2 تا زنجیره زدم، نخ رو وارد این قلاب رو وارد گندمی پایه ادغام آخر از این دسته و همون قلاب رو، یعنی بدون که نخ بگیرم، وارد پایه گندمی پایه ادغام از دسته بعدی میکنیم و به این ترتیب 3 تا نخ رو یکی میکنیم. شد پایه کوتاه ادغام توی فاصله بین 2 تا دسته‌ای که داریم. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، مستقیما میریم گندمی پایه ادغام، یه پایه کوتاه میزنیم. 2 تا زنجیره گندمی پایه ادغام پایه کوتاه، 2 تا زنجیره پایه کوتاه، 2 تا زنجیره پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و ببینید دوباره رسیدیم به پایه ادغام آخری از این دسته و اولی از این دسته. روش باید پایه کوتاه ادغام ببافیم. به این ترتیب تموم. 2 تا زنجیره و دوباره میریم روی پایه های ادغام از دسته های بعدی. به همین ترتیب شما ببافید و بعد از انتهای رج 22 ما این قسمت روی این پایه ادغاممون باید یه پایه کوتاه نیمه ببافیم و با این پایه کوتاه اول نیممون یکیش کنیم، ادغامش بکنیم. ببافید به انتهای رج 22 برسیم و برمیگردیم بست آخر رج رو میزنیم. به انتهای رج 22 رسیدیم. اینجا ما یه پایه کوتاه نیمه داشتیم، پس روی پایه ادغامی آخر از این دستم باید پایه کوتاه نیمه ببافیم و با اون یکی بکنیم. پس 2 زنجیره آخر رو میزنم، قلاب رو وارد گندمی میکنم، یه نخ میگیرم و وارد پایه کوتاه نیمه، وارد گندمیش یه نخ میگیرم و همون نخ رو از کل حلقه ها خارج میکنم. یه زنجیره میزنم. ببینید اینجا الان این فضایی که الان قلاب من داخلشه همون پایه کوتاه های ادغاممون هست. دور این فضا باید 3 تا پایه بلند ببافیم. پس من نخ دور قلاب میندازم و قلاب رو وارد این فضا میکنم و به این ترتیب یه پایه بلند، دوم و پایه بلند سوم. بعد از اینکه 3 تا پایه بلند بافتم 3 تا زنجیره میزنم. این 3 زنجیره کنار این پایه ادغام نیممون، پایه کوتاه های ادغامم رو رها میکنم. 3 زنجیره بعدی رو یه پایه کوتاه میبافم توش. 2 تا زنجیره میزنم. همون پایه کوتاهی رو که گفته بودم علامت گذاری کنید، حالا باید روش بافت انجام بدیم. علامتمون رو خارج میکنیم و یه پایه بلند تو روش میبافیم، یعنی دور پایه کوتاهمون یه پایه بلند میبافیم. 5 تا زنجیره، دوباره دور همون پایه کوتاه یه پایه بلند دیگه میبافیم. درسته؟ 2 تا زنجیره. ببینید الان اینجا شد مرکز کار. حالا دوباره عین همین رو این سمت باید اجرا کنیم. 2 تا زنجیره روی فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره
فضای 3 زنجیره رها میشه و دور این پای کوتاهای ادغام پای بلند، 3 تا پای بلند باید بافته بشه. 1 2 و 3. مجدد به همین مسئله این سمت هم تکرار میشه. 3 تا زنجیره میزنم، این 3 زنجیره اول رو رها میکنم، داخل 3 زنجیره بعد یه پای کوتاه میزنم. حالا 2 تا زنجیره میزنم. ببینید پای ادغام اول، دوم، سوم، این همون پای کوتاهیه که علامت زده بودیم. دورش باید پای بلند برجسته از جلو ببافیم. 5 تا زنجیره دوباره دور همون پای بلند برجسته از جلو میبافم. 2 تا زنجیره داخل فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره و این فضای 3 زنجیره آخر رها میشه. دور پای کوتاه های ادغام پای بلند، 3 تا پای بلند میبافیم. پس ببینید همین روش رو ادامه میدیم تا انتهای رج 23 برسیم. یعنی بافتمون به این ترتیب میشه. تا انتهای رج 23 برسیم ببافید. برمیگردیم تا بست انتهای رج رو بزنیم. خب عزیزان به پایان رج 23 رسیدیم. 3 تا زنجیره آخر رو که زدم بست میزنم به اجازه بدیم بست میزنم به گندمی ابتدای رج. بست پشتش قرار گرفته. بست میزنم به گندمی ابتدای رج. درسته؟ خب ببینید برای شروع رج 24 ما باید همینجا یه پای بلند ببافیم که پای بلند اولمون معمولا به صورت 3 تا زنجیره است. بعد یعنی در واقع این پای بلند مربوط به پای بلند اولمونه. دور پای بلند برجسته ردیف قبل 2 تا پای بلند نیمه برجسته از رو میبافیم و 3 تا نخ رو با هم یکی میکنیم و بالای یعنی قسمت گندمی پای بلند سومم یه پای بلند میبافیم. پس ببینید رو این 3 تا پای بلند رج قبل که روی قسمت پای کوتاه ادغامی بافته بودیم، رو اولیش، رو گندمیش یه دونه پای بلند که چون ابتدایی ترین پای بلندمون هست به صورت 3 تا زنجیره بافتیم. روی پای بلند دوممون 2 تا پای بلند نیمه برجسته از رو میبافیم، 3 تا نخش رو یکی میکنیم. روی پای بلند سوممون هم یه پای بلند معمولی روی گندمیش میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم. به این فضای 3 زنجیره کاری نداریم، به پای کوتاه کاری نداریم، به این فضا 2 زنجیره کاری نداریم. مستقیما میایم روی این پای بلند برجستمون که روی اون پای کوتاه علامت زدمون بافته بودیم یه پای بلند برجسته از رو میبافیم. درسته؟ وقتی پای بلند بافتیم حالا مستقیما وارد فضای 5 زنجیره داریم میشیم. داخل فضای 5 زنجیره 8 تا پای بلند باید ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پای بلند میبافیم داخل فضای 5 زنجیره و دوباره میرسیم به این پای بلند برجسته از رو. روش یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافیم و 3 تا زنجیره میزنیم. ببخشید که دوربین یه مقداری تکون میخوره چون من دستم خیلی نزدیک پایه دوربینه. 3 تا زنجیره که زدیم به این فضای 2 زنجیره پای کوتاه و فضای 3 زنجیره کاری نداریم. مستقیما میریم روی این 3 تا پای بلندامون. پای بلند اول از رو گندمیش یه پای بلند میبافیم.
پای بلند دوم دورش 2 تا پای بلند نیمه برجسته از رو میبافیم و پای بلند سوم هم که از گندمیش 1 پای بلند میبافیم و همین روش بافت تکرار میشه. پس حالا رفتیم وارد دسته بعد. 3 تا زنجیره میزنیم، روی پای بلند قبل از 5 زنجیره 1 پای بلند برجسته از رو میبافیم و داخل 5 زنجیره 8 تا پای بلند میبافیم. ببینید بافتمون به این ترتیب میشه. ببافید تا انتهای رج 24. برای اتصال رج برمیگردیم.